دوستان عزیز سلام، بسم الله الرحمن الرحیم. لایو امشب رو ببینید، شیعیان ببینن لایو امشب رو. و میخوام در مورد یک موضوع خیلی مهمی صحبت کنم، در مورد اینکه کار به جایی میرسه که یک عده شیعه به امام زمان اعتراض میکنن. کی؟ بعد از ظهور امام مهدی. امام زمان رو دیدن، امام ظهور کرده و اینا مدام به امام زمان اعتراض میکنن. شیعیان پارکا امام مهدی هم هستن و این افراد هم قبل ظهور امام مهدی هم بعد ظهور امام مهدی هستن. ببینید لایو رو و حتما این لایو رو هم ببینید، هم بفرستید برای دیگران. و مطالبی هم که بنده حقیر میگم تماما روایت اهل بیته و روایاتی هم انتخاب میکنم که این روایات اولا از کتب دست اول و معتبرشیه، دو روایات انتخاب میکنم که مستفیضن، یعنی انقدر از خبر روایت دیگه در اومدن. یعنی اگر تو فرض کن سندش هم بررسی نکنی، به عنوان فرض اونایی که قائل به سند هستن، اما این روایت به قدر زیاد هستن که دیگه از حالت خبر روایت در اومدن. حالا من اینا رو میزنم، فقط ببینید شما. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. الهی به محمد و آل محمد صل علی محمد و آل محمد. خدایا با محمد و آل محمد تو رو قسم میدیم، عجل فرج مولانا بقیت الله و جعلنا من اعوانه و انصاره. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. خدایا تو رو به محمد و آل محمد قسم میدم، ظهور امام زمان علیه السلام رو نزدیک کن و در عصر ما قرار بده. خدایا ما رو ببخش و بیامرز. خدایا به حق اهل بیت علیهم السلام شیعیان گرامی رو حفظ کن، خانواده‌هاشون رو، جان و مال و ناموسشون رو، دینشون رو حفظ کن و همشون رو جزو یاران خالص و با وفای امام مهدی قرار بده ان شاء الله. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. عزیزان، دوران آخر الزمان در روایات، حتی این لفظی هم که به کار میبرن به نام آخر الزمان، این در روایات این لفظ بارها اومده. شاید در یک برنامه، شاید در یک وایسی، شاید در یک عکسی نوشته. من اینا رو چند موردش رو بهتون بگم، خودتون میتونید سرچ کنید در مثلا کتاب غیبت سرچ کنید کلمه آخر الزمان، براتون چند نمونه میاره که اهل بیت امیرالمومنین فرمودن که دوره آخر الزمانه. عزیزان دل، این در این دوره آخر الزمان بلیه ها، امتحانات به قدری سنگینه که شیعیان کم پیش میاد که طرف قصر در بره و انقدر این بلیه ها و تکان ها زیاده که خیلی ها هستن که سقوط میکنن. حتی افرادی که تیزبین و باریک بینن، طبق روایات حتی افرادی که یک مو رو تبدیل به دو مو میکنن، من یشق شعرتین، حتی افرادی که یک موی به این نازکی و باریکی رو دوتا میکنن طبق روایات، یعنی باریک بینن، اینا سقوط میکنن در اون بلیه ها. حق و باطل قاطی میشه و انقدر شرایط سخت میشه که طرف متوجه نیست که در بلیه قرار گرفته، متوجه نیست که در امتحان قرار گرفته. حتی یمیزو، حتی یغربلو، اینا قربال میشن، انقدر تکان داده میشه. اینا یمحسو، آتیش رو با حرارت خیلی بالا به طلا میزنن، ناخالصی از خالصی طلا جدا میشه. همین آتیش باید به جان ما بیفته در دوره. به این راحتی ها نیست. قصر در رفتیم، عالیه، ظهور شده. بعد از ظهور باز روایت داریم که همان امتحاناتی که ما داشتیم قبل از ظهور بعد از ظهور هم برای ما هست. یعنی امتحاناتی رو حتی با نهر خدا ما رو ابتلا و امتحان میکنه. امام مهدی میگه شما نباید آب بنوشید، در یک مسافتی باید بریم، تشنه، همه تشنگی دارن هلاک میشن، ما میگه نباید. مثل قضیه نهر طالوت، مثل قضیه نهر طالوت روایت دارین در غیبت نومانی که همان ابتلایی که در قرآن هم هست، طالوتیان با نهر امتحان شدن که نباید می نوشیدن، اصحاب امام مهدی هم این امتحان رو خداوند متعال باشون انجام میده. و بعد از این امتحانات دیگه هم هستش و کار به جای میرسه که یک عده اعتراض میکنن به امام مهدی علیه السلام که چرا اینجوری حکم میدی. یک عده از نزدیکان امام زمانن، برمیگرده به امام میگه که تو داری با این کارات مردم رو رم میدی، فراری میدی از خودت. اعتراض میکنن به امام زمان علیه السلام. روایت داریم امام به یکی فلان مقدار پول میده، به یکی کمتر پول میده. اونجا هست بعضی اعتراض میکنن. داستان اینه. و اگر به همین راحتی باشه که ما الان، من احد رستمی دارم بیان میکنم که حل قضیه، اما قضیه اینه که به این راحتی نیست که
یعنی اینجوری نیست که من خودم ایمن هستم و مطلب ساده است که داریم میگیم، نه، در ورطه عمل خیلی اوضاع سخت میشه. عزیزان، شیعیان عزیز، ببینید انقدر شرایط سخت میشه که امام صادق میفرماید در این امتحانات افرادی که قائل به امامت امام زمان بودن از این امر میان بیرون، افرادی مثل بت پرستان، ماه پرست، خورشید پرست داخل مذهب میشن. یعنی اونا هیچ خبر نداشتن، ادله رو میبینن میان عاشق امام زمان میشن، فدایی امام مهدی میشن. اما افرادی که به امام اعتقاد داشتن از مذهب میرن بیرون. بس سر اینه که طرف امام رو قبول داره، عمری منتظر امام زمان بود، امام میاد، اما انکار میکنه امام رو. یک عده طبق روایات به قدری نفهمن که از اونها تعبیر شده به جاهلیت اولا، بلکه بدتر از جاهلیت اول قبل از اسلام، ابتدای اسلام. و در روایات داریم که اینا با امام می جنگن. یعنی ببینید یک عده، جالب اینه در کوفه یک عده کلا چند هزار نفرن که اصلا سلاح میکشن بر علی امام زمان، که از اونا تعبیر به بطریه شده یا بطریه. خب اینا بدبختی های ماست، خدا شاهده. ما یعنی عزیزان حرف اینه، وقتی که قراره یک حکومتی این چنینی پیاده بشه، یه حکومتی به این زیبایی پیاده بشه، یه حکومتی که غرض اصلی خداوند متعال و قرار هزاران هزار سال انبیا و اوصیا و اهل بیت و مؤمنین اینا بیان زندگی کنند و کلا زمین روی خوش فقط به خودش ببینه و مردم خوشی ببینند، به این مفتکی ها نیست، به این راحتی ها نیست. یه نفر میخواد به یکی کار خوب بده، به این راحتی این کار رو در اختیارش قرار نمیده. اگر بخواد کار دولتی بگیری باید کلی تست و امتحان و مصاحبه و اینا رو بگذرونی. حالا این حکومت عدل و قرار ما درک کنیم سخته. خب این چیکار رو بکنیم؟ دستور اهل بیت عمل کنیم، خودسازی. اول من باید بدونم آدم خوبیم، اگر نیستم خودم با خودم خلوت کنم، حاسبو قبل ان تحاسبو. به خدا قسم دارم، به خودم میگم والله قسم. بریم روایات رو با هم ببینیم. ببینید اینقدر ابتلاعات سنگینه که گنده ها سقوط میکنن تو اون ابتلاعات. گنده ها یعنی افرادی که جزء خواصن، جزء بطانت و خواص محسوب میشن، افرادی که جزء بزرگان هستن، پیرو دارن، افرادی که یک مو رو دو مو میکنن، دو نیم میکنن، باریک بینن، تیز بینن، اینا سقوط میکنن در این امتحانات و ابتلاعات. خیلی سنگین قضیه. روایت رو ببینید با هم. کتاب غیبت شیخ طوسی صفحه 400 و این غیبت شیخه دیگه، صفحه یکش نشون نمیدم، 468 حدیث 431. حدیث رو فقط ببینید شما. من اینو بزرگترش کنم، من کامنت رو مجبورم عزیزان ببندم که از صفحه موبایل باید صفحه لپتاپ رو ببینم چون مقابلم قرار داره. خوب دقت کنید لطفاً، خواهشاً لایو رو بفرستید برای دیگران. اهمیت داره ما اینا رو ابتداءً بدونیم تا بتونیم خوب ظهور رو درک کنیم ان شاء الله اگر وقتش شد. حدیث از کیه؟ یه حدیث طولانیه، یه بخشش اینجا شیخ میاره. حدیث اینه: امام رضا ابوالحسن الرضا علیه السلام فرمود لابد من فتنه سما سیلم. آقا فتنه ای میشه کور کننده، کر کننده. فتنه سما سیلم یعنی همین، یه فتنه ای میشه که کور و کرت بیچارت میکنه، فتنه بختک میشه، اسم جدا نمیشه از آدم. فتنه سنگین به زبان سریست، فتنه ای میشه که سقوط میکنن در اون فتنه. امام میگه لابد یعنی قطعیه. شیعه جان برادر من، این فتنه، این ابتلاعات قطعیه. وقتی لابد میاره، لابد در فارسی یعنی چاره از این اتفاق نیست، قطعا میفته. چاره نیست از این که فتنه اتفاق میفته. یسقط فیها کل بطانة ولیجه، سقوط میکنند، منحرف میشن در این فتنه همه افرادی که جزء بطانت و خواص تو یکی محسوب میشن و ولیجه تو هستن. تو اونها رو در حد یک امام قبول داشتی، حالا نه در حد امام دیگه، منظور که خیلی قبولشون داشتی چون آدمای درستی بودن، چون پاک بودن، اینا سقوط میکنن. لذا میگه ولیجه پرست نباشیم، فقط اطاعت بیچون از معصوم. و هر کی حرف معصوم آورد اعتبار پیدا میکنه. و ذالک عند فقدان شیعه ثالث نمودین. امام رضا میگه و این قضیه وقتیه که شیعیان سومین از فرزندان من امام رضا رو از دست بدن. امام رضا هم هشتم، 3 بار بالا 8 9 10 11، یعنی امام حسن عسکری. وقتی امام حسن عسکری از دنیا بره، غیبت امام شروع میشه. منظور امام اینه.
اون موقعی که سومین فرزند من رو، ثالث من ولدی رو شیعیان فقدان کنن، از دست بدن، اون موقع شروع میشه این قضیه. یبکی علیه اهل السما و اهل الارض، که تا آخر کاری به این ندارم. عزیزان جاهلیت به قدری زیاده، جاهلیت در دوره آخر الزمان تعبیر به جاهلیت شده. جالبا تعبیر به جاهلیت شده و داریم که اهل بیت فرمودن اگر پیامبر در ابتدای اسلام، این رو قبلا خوندم، در ابتدای اسلام اگر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و جان من فدای رسول الله، اگر حضرت در ابتدای اسلام مقابله میکردن با افرادی که چوب و آهن و سنگ و فلان رو میتراشیدن و با همون سجده میکردن، در آخر الزمان امام مهدی با افرادی روبرو میشه که جاهلیت اینا از این افراد بدتره، چون اونها قرآن رو میالن بالا و مقابل صاحب قرآن میخونن، مقابل امام مهدی که صاحب قرآن میخونن، میگن تو اون نیستی به دلیل این آیه قرآن.